در این کره خاکی زیبا و بزرگ این بار کشوری رو واسه سفر انتخاب کردم که برای ما ایرانی‌ها شاید کمی عجیب باشه. کشوری در همسایگی جنوب شرقی ایران به نام پاکستان. بنابراین مقصدم رو از ایران و شهر شیراز شروع کردم به سمت کشور پاکستان و نقطه مرزی ایران و پاکستان. وقتی تصمیم گرفتم به پاکستان سفر کنم، ناامنی و پرخطر بودن سفر زبان زد بود. اما اصلا این داوری واقعی نیست و مردمان این دیار بسیار مهمان نواز و خونگرم هستند. سفر من زمینی که از مرز ریمدان وارد پاکستان شدم، کشوری که معماری ساختمان‌ها و اتوبوس‌ها و کامیون‌هاش بسیار متفاوت و چشم نوازند. پارک‌هایی با تفریحات شاد و جذاب، خیابان‌هایی که نانوایی ساده‌اش نان محلی و خانگی می‌پزند، یا گاوی منحصر به خاطر داشتن چشمان آبی و مکانهای تاریخی و بسیار زیبا و بیشمار. دانشگاه دیدنی پنجاب، مراسم پرشور در مرز پاکستان با هند، دیدن مراسم عروسی و از همه مهمتر طبیعت زیبا و بی‌نظیر منطقه گیلگیت بالتیستان با یخچال‌های بی‌نظیرش که جز بهترین یخچال‌های طبیعی دنیاست. همه اینها سبب میشه که کنجکاویمون درباره این کشور بیشتر بشه. مثلا اینجا اولین شهر یعنی کراچی که معماری تعدادی از ساختمان‌هاش به سبک اروپایی است که ظاهراً ترکیبی از معماری اروپایی، هندی و اسلامیه که مربوط به دوران تسلط سابق بریتانیا در این منطقه بین سالهای 1858 تا 1947 که پاکستان در اون زمان بخشی از شبه قاره هند بود که به علت اختلافات و تفاوت‌های دینی و مذهبی در سال 1947 از هند جدا و کشوری مستقل شد. فارغ از معماری ساختمان‌ها، شکل و ظاهر اتوبوس‌ها و کامیون‌ها نیز دیدنی است که با پولک‌های رنگی، گل‌های مصنوعی، مهره‌های چوبی و فلزی رنگارنگ، آینه‌های کوچک و بزرگ، پارچه‌های مخملی رنگی، زنگوله‌های رنگارنگ تزیین شده با هزینه‌های بسیار زیاد و سنگین. شاید تعجب آور باشه که به گفته برخی از محلی‌ها هزینه تزیین برخی از کامیون‌ها از قیمت خود کامیون بیشتره. لابلای معماری زیبا و ماشین‌های رنگی، بوی نان محلی که نانوایان خیابانی با ابزار و وسایل بسیار ساده پخت می‌کنند، فضا را آنچنان عطرآلود کرده که از خوردن آن نمی‌توان چشم‌پوشی کرد. جدای از این اوصاف، کراچی یک کلان شهر بزرگی است با اختلاف طبقاتی شدید، مثل این برج شیشه‌ای عظیم و تجملاتی که منتهی میشه به این خیابان‌های قدیمی و نامنظم و فقیرنشین. یا چند خیابان پایین‌تر وقتی سرمون رو برمیگردونیم، برج مرودر مربوط به عصر ویکتوریا به سبک گوتیک جلومون عرض اندام میکنه. یا در ساحلش یک پارک وسیع با فضای بسیار مفرح و شادی دیده میشه
معروف به ساحل کلیفتون که یک محوطه بسیار وسیع ساحلی با فاصله بسیار زیاد و معقول از مناطق مسکونی، یعنی چسبیده به ساختمان‌های شهری نیست. بعد از شهر کراچی به شهر تاریخی و فرهنگی پاکستان یعنی لاهور زیبا میرسیم که آثار تاریخی بسیار دیدنی و چشم نوازی داره. به خصوص اینجا یعنی مجموعه تاریخی قلعه لاهور که تقریباً 1000 سال از عمرش میگذره و البته هنوز منشأ ساخت اولیش مبهمه و البته خودش ساخت یک مستند مستقل با اطلاعات کامل رو میطلبه. توی این مجموعه تاریخی اولین کسی که در کنار بناهای قدیمی بناهای جدیدی رو ساخته محمود غزنوی بوده و بعدش هم در زمان سلسله گورکانیان هند بناهایی به این مجموعه اضافه شده. این بنا دروازه اکبر یا مستی دروازه ورودی اصلی و اولیه بوده که از آجرهای پخته شده ساخته شدن و اینا هم بقیه آثار مجموعه است که یک محوطه بسیار وسیع و بزرگی رو شامل میشه. این بنا هم به خاطر نقاشی‌های بسیار زیادی که روی دیوارش کشیدن به دیوار تصویر یا پیکچر وال معروفه که در زمان جهانگیر پادشاه گورکانی ساخته شد. اینجا هم مسجد بادشاهی یا پادشاهی که به مسجد عالمگیر هم معروفه به دستور اورنگزیب عالمگیر آخرین امپراتوری گورکانی در قرن 17 ساخته شده که این مسجد نقطه تحولی در تاریخ معماری شبه‌قاره هند که همه شکوه و زیبایی دوره گورکانی در آن متمرکز شده. اون نمایی هم که از روبرو و از فاصله دور دیده میشه نمای پشت دروازه پادشاهیه که ما بین دروازه عالمگیر و مسجد عالمگیر قرار گرفته که از اینجا یعنی از سمت جلو زیبایی و شکوه این دروازه بسیار دیدنی و چشم نوازتره. و این ساختمان آجری کوچک هم مقبره اقبال لاهوریه که در این باغ و بنای تاریخی بسیار با شکوه ساخته شده. و این هم دروازه عالمگیر یا قلعه شاهیه که متعلق به 1000 سال قبل در زمان اکبرشاه سومین پادشاه گورکانی با بنمایه هندی اسلامی بازسازی شده. و اینجا هم دانشگاه پنجاب قدیمی ترین و بزرگترین دانشگاه پاکستانه که رشته زبان فارسی هم در این دانشگاه تدریس میشه. دانشگاه پنجاب در لاهور توسط حاکمین بریتانیایی در سال 1882 ساخته شد که ساختمان‌های این دانشگاه معماری بسیار زیبایی دارند که میشه چندین ساعت در محوطه دانشگاه قدم زد و تماشا کرد. و اما نقطه مرزی هند و پاکستان معروف به مرز واگا.
جالبه که در این نقطه مرزی از سال 1959 هر روز عصر مراسمی در دو کشور هندوستان و پاکستان برگزار میشه. اون سمت نرده های کشور هندوستان و سکوهاشون هست و این بر هم کشور پاکستان که این مراسم هم نماد رقابت دو کشور و هم نمایش برادری و همکاری بین دو ملت. پایین آوردن پرچم ها، دست دادن سربازان در دو طرف مرز و نهایتاً با بستن دروازه ها مراسم به پایان. How are you, sir? मैं तो सर यही होता हूँ। अच्छा? हाँ। तुम साहब सर यही शिफ्ट हो गया। आप क्या? चले सर प्लीज। بعد از دیدن لاهور زیبا به دعوت یکی از دوستان در شهر بهاولنگار به یک عروسی پاکستانی رفتیم که در کنار دیدن جاهای تاریخی و مراسم دیدنی در لب مرز یک جشن عروسی پاکستانی میتونست چاشنی خوبی باشه. به خصوص غذاهای بسیار لذیذ و خوشمزه پاکستانی هم مکمل نهایی یک روز دلپذیر رو رقم زد. مقصد بعدی بعد از شهر بهاولنگار پایتخت پاکستان یعنی شهر اسلام آباد و دیدن بنای یادبود پاکستان که به شکل 4 گلبرگ بزرگ نشان دهنده 4 ایالت پاکستان و 3 گلبرگ کوچک هم نشان دهنده 3 منطقه کشمیر، گلگیت بالتیستان و منطقه قبیله نشینه. روی یکی از گلبرگ ها شکل محمد علی جناح و خواهرش فاطمه جناح به عنوان بنیانگذاران کشور پاکستان و چند مکان تاریخی دیگره. و گلبرگ دیگر مزین به اقبال لاهوری، قلعه لاهور و مسجد مهاباد خان و گلبرگ‌های دیگر هم منقش به سایر مکان‌های تاریخی و دیدنی کشور پاکستان که طراحی و معماری این بنای بسیار زیبا هم ریشه در معماری سلسله گورکانیان داره. اما مسجد زیبا و بسیار عظیم فیصل به مساحت 5000 متر مربع از دیگر مکان‌های دیدنی شهر اسلام آباده که هدیه فیصل پادشاه عربستان به پاکستان بوده که به شکل خیمه‌های بادیه نشینی عربستان طراحی و ساخته شده. اما منطقه گیلگیت بالتیستان که بیشتر به خاطر طبیعت و کوههای سر به فلک کشیده‌اش شناخته شده 5 قله از 14 قله بالای 8000 متری دنیا در این منطقه قرار داره، من جمله قله کیدو که بعد از اورست بلندترین قله روی زمینه. ناحیه هونزا و دره کوهستانی معروف هونزا یا همون هونزا ولی در گلگیت جز شگفتی‌های طبیعت این منطقه است که جز بهترین مناطق طبیعی پاکستانه که این دره در مسیر رود هونزا امتداد داره و اونقدر وسیع و بزرگه که به 3 منطقه شمالی، مرکزی و جنوبی تقسیم شده. و یه مسئله جالبی که مردم هونزا به داشتن عمر طولانی شهرت دارن و مایه شگفتی همه و حتی محققین شده که دسترسی به آب شیرین هیمالیا که سرشار از مواد معدنی طبیعی است و نیز باغات زردآلو و سبزیجات خام و میوه و مصرف کمتر گوشت رو علت طول عمر این منطقه دونستن. پاکستان هم به خاطر رشته کوههای هیمالیا دارای یخچال‌های طبیعی بی‌نظیریه که شهرت جهانی دارن، مثل یخچال هوپر یا بولدرو در دره هوپر که این یخچال به خاطر رنگ سیاهش نسبت به سایر یخچال‌ها منحصر به فرد شده و همچنین در مقایسه با سایر یخچال‌ها حرکت بسیار سریعی دارن که تقریباً با سرعت 4 تا 5 اینچ در روز حرکت میکنن. البته از دیدن روستاهای پاکستان هم نباید غافل شد، چون واقعاً هم دیدنشون غافلگیر کننده است، مثل ترکیب کوه‌ها و درختان و باغ‌ها با رودخانه‌ها در
روستای فیض‌آباد در نزدیکی شهر گیلگید که با قدم زدن در کوچه ها و دیدن کودکان و بچه ها با لباس های محلی و دیوار باغ های از جنس شاخه های درختان که به شکل بسیار زیبایی حصارچینی شده با نهرهای روان و یا دیدن پیرمردی که در گوشه ای از باغ با ابزار ساده در حال جمع آوری و خرد کردن شاخه های درختانه تا بتونن تنور زندگی خودشون و خانوادهشون رو گرمتر و مطبوع‌تر کنن. پس فقط با دیدن و لمس و تجربه شخصی انتقال حس و حال و اتمسفر این روستاهای مسحور کننده که سرشار از آرامش و حس و رهایی امکان پذیره. مثل از نزدیک دیدن یک گاو منحصر و عجیب به خاطر داشتن چشمای آبی که همین ویژگی اون رو از سایر گاوها منفک و دیدنی تر کرده. البته 100 افسوس که این دنیای گوشتخوار سرنوشت شومی رو برای این حیوانات رقم زده، گویی داشتن حق زندگی با این وسعت بزرگ فدای نیم وجب شکم اشرف مخلوقات شده. یه روستای دیدنی دیگه در نزدیکی شهر گیلگید به نام دانیور که هم اسم زیبایی داره و هم طبیعت چشم نوازی که یک پل معلق فلزی هم بیش از نیم قرن پیش روی این دره بسیار زیبا ساخته شده که قبل از ورودی پل هم یک تونل توسط افراد محلی و بومی بدون هیچ گونه تجهیزات فنی و مهندسی تقریباً 5 دهه قبل حفر شده و این ور پل هم بخشی از دانشگاه بین‌المللی قره‌قروم قرار داره که در اطراف ساختمان‌های این دانشگاه سنگ‌هایی با حجاری‌های عجیبی دیده میشه که مربوط به قرن 7 و 8 بعد از میلاده. بعد از دیدن این همه آثار تاریخی و طبیعت جذاب پاکستان، تصمیم دشوار و ناگزیر برگشت به کشور خودم ایران دل کندن رو سخت کرده بود و یقینا دلتنگی این سرزمین شگفت‌انگیز همیشه باقی خواهد ماند.